افرادی که داروهایی رو برای حساسیت یا آلرژی، بیخوابی، اضطراب، افسردگی و بیش‌فعالی مثانه استفاده میکنن، روحشون هم خبر نداره و یا فکرشون نمیکنن که این داروها ممکنه که تا 50% زوال عقلی یا دمانس و آلزایمر رو در دراز مدت این داروها افزایش بده در بدنشون، سیستمشون رو. و اینکه خوبه که این موارد رو با هم بدونیم. سلام، سیمین هستم. اینجا هستم که این سیستم اثرگذاری این داروها رو و چه باید بکنیم که عوارضش رو نداشته باشیم و یا کمتر داشته باشیم رو خدمتون بگم. در واقع این داروهای آنتیکولینرژیک هستن. یعنی چی؟ این داروها ماده شیمیایی به نام استیل کلین رو مهار میکنن. حالا استیل کلین چی هستش؟ استیل کلین پیام رسان اصلی بین سلول های عصبی مغز برای یادگیری، تمرکز و حافظه رو به عهده داره که این ماده مهار میشه توسط این داروها. یعنی ارتباط بین سلول های مغزی در دراز مدت کم میشه و باعث تحلیل رفتن مغز میشه. حالا چه داروهایی این در واقع این خاصیت رو دارن که باعث زوال عقلی میشه؟ شربت دیفنهیدرامیده که بسیاری از افراد برای خواب یا گلو درد استفاده میکنن. داروهای گوارشی مثل هیوسین یا دیسیکلومین هستش که استفاده میکنن و یعنی برای دلپیچه این داروها را استفاده میکنن. داروهای خواب و اضطراب مثل هیدروکسیزین هستش که استفاده میکنن. داروهای مثانه بیش‌فعال هستش مثل سولیفینازین و یا تولترودین هستش. البته این داروها اگه طبق نظر پزشک باشه ایرادی نداره و خود پزشک میزان و اندازش رو به ما میگه و با توجه به شرایط بدنی ما میزانش رو میگه. ولی متاسفانه توصیه هایی که خب بالاخره اطرافیان و یا خودمون طبق تجربه این داروها رو مصرف میکنیم غافل از اینه که استفاده زیادی از حد احتمال اختلال در واقع حافظمون رو بالا میبره و مشکل ساز هستش. حالا یافته های علمی چی میگه؟ مطالعاتی که روی 1.5 میلیون نفر نشون داده مصرف این داروها میاد مغز رو کوچیک میکنه و همین کوچیک شدن باعث میشه که اختلال حافظه ایجاد بشه یا به عبارتی با کاهش حافظه در ارتباط هستش. اگر که ما این داروها رو بیش از 3 ماه استفاده بکنیم خطر دمانس یا زوال عقل رو تا 46% افزایش پیدا میکنه. چرا؟ چون که بهتون گفتم میاد استیل کلینی که میاد ارتباط بین این اعصاب رو برای ما به عهده داره، این ماده شیمیایی میاد این استیل کلین رو این داروها جلوشو میگیره و به مرور زمان در واقع یادگیری ما دچار مشکل میشه. جایگزین پیشنهادی چی هستش؟ اگر برای خواب ما دارو میخوریم جایگزینش اینه که از مکمل‌هایی مثل منیزیم و در واقع بابونه یا داروهای تخصصی تر که به نظر من برین با پزشک صحبت کنید. برای انرژی ما میتونیم که برای آلرژی ما میتونیم جایگزینش اولا اینکه با پزشک صحبت بکنیم، ولی میتونیم اگر که در واقع دسترسی نداریم به پزشک
میتونیم از سیتریزین و یا لوراتادین از استفاده کنیم که ضرر کمتری داره، ولی دارم میگم با پزشک حتما مراوده داشته باشیم. مشکلات گوارشی اگر که کسی در واقع دلپیچه داره یا اسهال چیزی داره، ما میتونیم به طور معمول همونطور که قدیمی ها گفتن از نعنا، عرق نعنا و یا در واقع اون یه سری اسانس های نعنا هست، کوچولو هست، میتونیم ازش استفاده کنیم. نعنا با شربت نبات میتونیم استفاده کنیم. امیدوارم همه خوب باشن و به دور از هر گونه بیماری در کنار هم باشیم و زندگی با کیفیتی داشته باشیم. ممنون.